سلام، من امیرحسین طباطبایی، عکاس و راهنمای گردشگر. اینجا یزد، دخمه زرتشتی. یزد ریشه در نام کهن یش دارد که به معنای ستایش و نام یکی از بخش‌های پنجگانه اوستا میباشد. این شهر پس از دوره ساسانیان پایتخت زندگی زرتشتیان ایران بوده است و به همین سبب بیشترین میزان زیارتگاه، مدارس و معابد زرتشتیان در یزد وجود دارد. آریایی‌ها به 4 عنصر طبیعی آب، خاک، آتش و هوا احترام می‌گذاشتند. پیدایش دخمه‌ها ریشه در همین فرهنگ دارد. دخمه به معنای سردابه‌ای یا صندوقی که جسد مردگان را در آن قرار می‌دهند است. آیین کفر در هر محلی متفاوت بود، آنگونه که رسم نهادن نسای مردگان در برج خاموشی یک رسم مادی و رسم به خاک سپردن رسم پارسی بوده است. دخمه‌ها باید در زمین بایر و دور از آبادانی و محل سکونت مردم، زمین‌های کشاورزی و محلی مناسب برای حضور پرندگان لاشه‌خوار باشد. به محض تسلیم جان یک نفر زرتشتی توسط افرادی که به پیشگاهنان معروف بودند، نسا یا همان جنازه در تابوتی فلزی گذاشته و تا محل دخمه بر شانه حمل می‌شد. پس از پاکشویی جنازه توسط سالار و نسا سالار حاضر در محل دخمه جنازه به داخل برج خاموش انتقال داده می‌شود. الان داخل برج دخمه هستیم و اینجا فضایی بوده که مرده ها رو دخمه گذاری میکردن. فضای مربع شکلی که در سرتاسر دخمه وجود داره برای هر جنازه‌ای بوده که مرد، زن و کودک رو میخوابوندن. جنازه به ترتیبی که از مادر متولد میشه، یعنی دست ها روی سینه و پاها روی شکم، به پهلو و به سمت شرق روی این مربع ها خوابونده. در کنار برج اتاقی وجود داشت که به اتاق سگدید معروف بود که در صورت شک از این حیوان به جهت تشخیص حیات و ممات فرد استفاده می‌کردند. بعد از یک مدت که جنازه ها توسط لاشخورها خورده می‌شدند، استخوان به جای می‌مونده ازشون و سالار و نسا سالار می‌اومدن اینجا و باقی مانده آن استخوان ها رو به سمت اون چاهی که پشت سر من هست هدایت می‌کرد. این چاه بهش استدان، استودان یا استخواندان گفته میشه. استخوان ها داخل این استخواندان ریخته میشدن و توسط یک اسید یا تیزاب اثر دیگر از اونها باقی نمیمونه. در محوطه برج خاموش ساختمان‌هایی دیده می‌شوند که به خیله معروف هستند. این ساختمان‌ها محل اقامت موقت صاحبان عزا بوده که شامل مطبخ، انباری، اتاق‌های اقامت و سکو جهت مراسم پرسه که عموماً 3 روز در این خیله‌ها اقامت می‌کردند بوده است. ساختمان دخمه حتماً باید دوار باشد و درب ورودی برج به سمت خورشید و شرق، همچنین 300 گام با آتشکده و نیز آب روان فاصله داشته باشد. تعداد 7 دخمه سالم در استان یزد وجود دارد که 2 تای آن در شهر یزد است به نام‌های دخمه گلستان و دخمه مانوکچی. مانوکچی از پارسیان هند بود و در سال 1882 میلادی با ایجاد روابط دوستانه با ناصرالدین شاه قاجار توانست فرمان لغو جزیه از زرتشتیان را بگیرد. او با ایجاد مجموعه‌هایی در یزد و کرمان به انجام امور نیک پرداخت. او بسیاری از آتشکده‌ها و دخمه‌های ویران یزد را نوسازی و 2 دخمه جدید به مجموع آنها افزود. این روند را در کرمان نیز ادامه داد. مانوکچی در سال 1269 خورشیدی فوت و در دخمه‌ای که خود ساخته بود آرام گرفت. پس از گذر سالیان و گسترش جمعیت شهری، نبود مرغان لاشه‌خوار و تغییرات سیستم بهداشت، دخمه گذاری به عنوان یکی از کهن‌ترین روش‌های دفن به دست فراموشی سپرده شد. در دهه 1340 دخمه‌ها تبدیل به آرامگاه‌ها گردید و زرتشتیان برای این تغییر اعلام آمادگی کردند.
سابسکرایب بزنید تا اونها هم ببینن و اگر دوست داشتین باز هم از این کلیپ ها ببینین لطفا دکمه زنگوله رو بزنید.